درود بر شما. رسیدیم به قسمت سوم از بوستانخوانی سعدی. تو این قسمت اشعاری که خونده میشه در وصف محمد پیامبر اسلامه. دقت داشته باشید که زبان علمی اون دوران زبان عربی بوده. سعدی هم تو نظامیه بغداد درس خونده، مسلط بوده به زبان عربی، علوم قرآنی هم داشته. بنابراین وقتی داره از پیامبر یک دینی صحبت میکنه، قاعدتاً کلمات عربی رو ما توی این اشعار بیشتر میشنویم. کریم السجایا، جمیل الشیم، نبی البرایا، شفیع الامم، امام رسول، پیشوای سبیل، امین خدا، محبت جبرئیل. داره صفات در واقع اخلاقی محمد رو بیان میکنه. بزرگواری داشته، عادتهای زیبایی داشته، پیامبر تمام ملت هاست و شفاعت کننده اونها. امام رسول، امام یعنی خودش پیشوا، رسول به معنای پیامبر، یعنی پیشوای همه پیامبرانه. و جلودار، پیشوای سبیلی، کسی که اول از همه اون راه نزدیک شدن به خدا، راه رسیدن به معبود خودش رو داره پیش میره. امین خدا که صفت پیامبره. و محبت از هبوط میاد، یعنی محل هبوط، محل فرود آمدن جبرئیله. شفیع الورا، خواجه بعث و نشر، امام الهدا، صدر دیوان حشر. شفیع باز به معنی شفاعت کننده است. بعث و نشر روز قیامت، میگه آقای روز قیامت. امام هدایت کننده است و بالانشین روز حساب. دیوان حشر باز به معنی روز حساب یا قیامت. کلیمی که چرخ فلک طور اوست، همه نورها پرتو نور اوست. اینجا اشاره داره به داستان موسی که یک روز میاد میره به خدا میگه که من میخوام تو رو ببینم. اینطوری نمیشه، باید حتما رو در رو با هم صحبت کنیم. خدا هم بهش میگه تو نمیتونی من رو ببینی، من خودم رو متجلی میکنم روی کوه طور. اینجا هم طور رو گفته. اگه اون تونست طاقت بیاره دیدن منو، پس من خودم رو به تو نشون میدم. و همون لحظه که خداوند متجلی میشه روی اون کوه از هم میپاشه و موسی هم به نتیجه میرسه که بله دیگه نمیتونه پروردگار خودش رو ملاقات بکنه. حالا داره اینجا میگه که تمام جهان کوه طور برای در واقع محمد، یعنی همه جا تجلی خداوند رو میبینه. اگه موسی نتونست اون رو توی یک جا ببینه، محمد ولی همه جا تجلی خداوند رو میبینه و همه نورها برگرفته از نور وجودی محمده. یکی از دلایلی که من داستان‌های اساطیر رو قبل از همه اینها شروع کردم، حدود 31 قسمت، اگه دوست داشتید میتونید ببینید اون رو. زئوس هم آذرخش رو فرود می آورد. پوزایدن هم خدای دریاها آب رو روی زمین جاری کرد و اون طوفان بزرگ رو به وجود آورد. اونجا دوکالیون اون کشتی بزرگ معروف رو ساخت. توی اینجا نوح این کار رو میکنه. فقط خواستم یه تیکه رو اضافه کنم، حالا دیگه قضاوت با خودتون. یتیمی که ناکرده قرآن درست، کتبخانه چند ملت بشست. یتیم منظورش محمده، چون که پدرش رو از دست داده بوده. ناکرده یعنی تموم نکرده هنوز قرآن رو هنوز کامل نیاورده. کتبخانه چند ملت بشست یعنی که تمام مذاهب گذشته رو شست و از بین برد. چرا میگن شست؟ به خاطر اینکه قبلا روی پوست مینوشتن، میشستن و میرفت چیزی که روی اون نوشته شده بود. چو عزمش برآهخت شمشیر بیم، به معجز میان قمر زد 2 نیم. برآهخت یعنی بیرون کشیدنه. شمشیر بیم یعنی شمشیرش رو برای ترسوندن بقیه وقتی از نیام بیرون میکشه. مصرع دوم اشاره داره به یکی از معجزات محمد که میگه که وقتی شمشیرش رو بیرون میکشه ماه به 2 نیم میشه. شق القمر کردن رو داره میگه. چو صیتش در افواه دنیا فتاد، تزلزل در ایوان کسری فتاد. میگه وقتی که شهرتش، افوا به معنای دهانه، میگه دهان به دهان گشت در جهان، توی ایوان کسری تزلزل ایجاد شد. کسری هم توی قسمتی از شاهنامه براتون گفتم لقب پادشاهان ساسانیه که هرمز 4 و انوشیروان پدرش رو، اینا رو گفتم براتون. بلا قامت لات بشکست خورد، به اعزاز دین آب عزا ببرد. لات و عزا 2 تا از بت‌های بسیار معروف عرب بودن که میگه که وقتی که میگه بلا یعنی با گفتن لا اله الا الله، لات خورد میشه. وقتی هم که دین رو وارد میکنه، آبروی عزا هم از بین میره.
نه از لات و عزی برآورد گرد که تورات و انجیل منسوخ کرد. میگه نه اینکه فقط گرد و خاک کرد برای لات و عزی، اونا رو خورد کرد و از بین برد. تورات و انجیل هم کتاب‌های آسمانی ادیان قبل از اسلامه. میگه اونها رو هم از بین برد و منسوخ کرد. میرسیم به داستان معراج محمد. خیلی ها میگن معراج محمد جسمانی هم بوده و خیلی ها عقیده دارن که نه، این چیزی که اتفاق افتاده صرفاً جنبه روحانی داشته. یه داستانی هم هست که میگه من اطلاعی ندارم ازش، فقط اون رو بیان میکنم براتون، که زمانی که محمد به معراج میره، عایشه هم توی اون اتاق بوده و میبینه که محمد عرق میکنه و حالش دگرگون میشه و وقتی به حالت عادی برمیگرده داستان معراج رو تعریف میکنه. این رو من فقط شنیدم. علم داستانهای در واقع مذهبی رو ندارم و فقط گفتم که در جریان باشید. شبی برنشست از فلک برگذشت، به تمکین و جا از ملک درگذشت. میگه شبی نشسته بود، از آسمان ها بالا میره و جایگاهش از تمام فرشته ها، ملک به معنی فرشته ها، بالاتر میره. چنان گرم در تیه غربت براند که بر صدر جبریل از او باز ماند. گرم یعنی تند، تیه یعنی بیابان، غربت نزدیکی به خداوند. در این بیابان نزدیکی به خداوند انقدر تند میره. صدر درختی تو آسمون هفتم. میگه وقتی به آسمون هفتم میرسه کنار صدر، جبرئیل دیگه نمیتونه اونو همراهی کنه، باز میمونه از همراهی کردن اون. بدو گفت سالار بیت الحرام که ای حامل وحی برتر خرام. محمد به در واقع جبرئیل میگه که تو حامل وحی میای میبری بالاتر بیا. چو در دوستی مخلصم یافتی، عنانم ز صحبت چرا تافتی؟ عنان تافتن یعنی سر برگردوندن. عنان صحبت برتافتن یعنی که چرا دیگه با من صحبت نمی کنی؟ ما در این مسیر دوستی داشتیم که انگار با هم شروع کردیم این مسیر رو. به گفتا فراتر مجالم نماند، بماندم که نیروی بالم نماند. میگه بالاتر از این دیگه حد من نیست، من نمیتونم بیام چون نیروی بال ندارم. بالم دیگه از این بالاتر نمیپره. در واقع اگر یک سر موی برتر پرم، فروغ تجلی بسوزد پرم. به اندازه یک موی باریک اگه بالاتر از این چیزی که هست بیام، نور وجود و تجلی خداوند پر منو میسوزونه. نماند به اسیان کسی در گرو، که دارد چنین سیدی پیش رو. میگه هر کسی که همچنین پیامبری داره، همچنین آقایی داره که پشت سرش بخواد گام برداره. توی قسمت قبلی هم گفتم هر کس در واقع محمد جلودارشه و راه محمد رو نره به گمراهی کشیده میشه. اینجا هم داره همونو میگه. کسی به سرکشی و گناه نمیفته وقتی یک همچین پیامبری رو داره. چه نعت پسندیده گویم تو را، علیک سلامه نبی الورا. چه صحبتی من دارم از تعریف کردن راجع به تو، فقط میتونم بهت سلام بفرستم ای پیامبر مردم. درود ملک بر روان تو باد، بر اصحاب و بر پیروان تو باد. درود تمام فرشتگان بر تو و یاران تو و اصحاب تو. نخستین ابوبکر پیر مرید، عمر پنجه بر پیچ دیو مرید. میگه اولیش ابوبکر از یاران و اصحاب تو، دومیش عمره، پنجه بر پیچ انداختن یعنی نبرد کردن، جنگیدن، تن به تن جنگیدن. دیو مرید به معنی سرکشه. دیو هم که مشخصه دیگه، کلیت دیو مرید به معنی شیطانه. میخواد بگه که عمر با شیطان پنجه در پنجه انداخته و شکستش داده. خردمند عثمان شب زنده دار، چهارم علی شاه دلدل سوار. عثمان شب زنده دار داره میگه به عنوان سومین یار در واقع محمد و یکی از خصوصیاتشو خردمند بودن گفته. چهارمیش هم علیه. دلدلم اسم اسبیه که علی روش سوار میشد. حاکم اسکندریه میدتش به محمد اون اسب رو به عنوان هدیه، محمد هم میدتش به علی. علی رو میگه شاه که اون اسب رو سوار شده. خدایا به حق بنی فاطمه که بر قول ایمان کنم خاتمه. داره خداوند رو قسم میده به بچه های فاطمه که امیدوارم دم مرگ بتونم شهادتین رو ختم کنم و بگم این رو قبل از اینکه بمیرم. اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول. کاملا مشخصه. چه کم گردد ای صدر فرخنده پی، ز قدر رفیعت به درگاه حی. مشخصه چرا پی رو پی خوندم. میگه از تو چیزی کم نمیشه که.
انقدر قدر و منزلتت بالاه که زمانی که من دست به دامان تو بشم چیزی از تو کم نمیشه. که باشند مشتی گدایان خیل، به مهمان دار و سلامت تو فیل. ما یه مشت گدایان در درگاه توییم. دار و سلامت منظورش بهشته. تو فیل منظورش روزی خاره. میگه مهمان بهشت میشیم، روزی خار بهشت میشیم. حالا توفیلی هم یه کسی بوده که در واقع توفیل هم یه کسی بوده که همه جا بی دعوت میرفته. به خاطر همین هر کجا یک نفر اضافه بوده و بی دعوت میرفته بهش گفتن توفیلی. از اون داستان داره، سرچشمه میگیره. خدایت ثنا گفت و تبجیل کرد، زمین بوس قدر تو جبریل کرد. میگه خدا از تو سخن گفته، مدح و ثنای تو رو کرده خداوند. تبجیل هم معنی بزرگ داشته. جایگاه تو انقدر بلند مرتبه است که خاک اون جایگاه رو جبرئیل بوسه میزنه. بلند آسمان پیش قدرت خجل، تو مخلوق و آدم هنوز آب و گل. میگه بلندای آسمان کنار بلندای مرتبه تو، کنار عظمت تو خجالت زده و شرمنده است. تو مخلوق و آدم هنوز آب و گل، میگه هنوز آدم وجود نداشت، کامل خلق نشده بود، تو وجود داشتی. اشاره به اون داستان داره. تو اصل وجود آمدی از نخست، دگر هرچه موجود شد فرع توست. میگه مقصود اون آفرینش تو بودی و هر چیز دیگه بعد از تو خلق شدم فرعیات. ندانم کدامین سخن گویمت، که والاتری زان چه من گویمت. میگه نمیدونم راجع به قدر و منزلت تو چی بگم، تو از هر چی من میگم بالاتری. تو را عز لولاک تمکین بس است، ثنای تو طاها و یاسین بس است. عز یعنی بزرگی. لولاک اشاره به یک حدیثی داره که خداوند به پیامبر اسلام میگه که اگه تو نبودی من دنیا رو خلق نمی کردم. میگه بزرگی تو همین بس که خدا راجع به تو یه همچین چیزی گفته. در رابطه با ثنا و در واقع حمد تو، طاها و یاسین 2 سوره قرآن، میگه اونا دیگه کافیه انقدر که راجع به تو صحبت شده. چه وصفت کند سعدی ناتمام، علیک الصلات ای نبی و سلام. دیگه چی بگه راجع به بزرگی و عظمت تو؟ سعدی ناتمام یعنی کمینه. سعدی که قدر و منزلتش نسبت به پیامبر اسلام کمه. غیر از اینکه سلام و صلوات بفرسته و تموم کنه داستان رو. خب تموم شد این اشعار سعدی در رابطه با ثنای محمد پیامبر دین اسلام. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. در ضمن اگه دوست دارید تو همه کتابای من همراه من باشید، لایک و سابسکرایب یادتون نره و میتونید تو قسمت کامنت برای من کتابایی که دوست دارید با هم بخونیم رو بنویسید.